سلام رفقا، میخوام فرق آب مرکبات های اهرمی برند براون، اهرمی برند مباشی با ظاهر کلاسیک، برند بوش، تولیپس، وینسنت و مدل های دستی براونو توی کلیپ کامل بهتون توضیح بدم. از آب مرکبات گیری براون شروع میکنیم، از مدل های اهرمیش. ببینید دوستان، فرق دستگاه های اهرمی اینه که چون نیرو رو جلو میذارید، انرژی بیشتر و قدرت بیشتری روی میوه میذاره. به خاطر همین میوه های سخت‌تر مثل انار شما فوق العاده راحت‌تر میتونید آب گیری کنید. مدل های اهرمی حجم موتور بیشتره، قدرت ها رو نگاه میکنید 160 وات 170 وات جز بالاترین قدرت هاست که میوه های سختی مثل انار رو به راحتی براتون آب بگیره. از لحاظ داخلش که نگاه میکنید، سری نوکش تیز و مخروطیه که انار رو میذارید وقتی فشار میدید کامل انار بره پایین و کل حجم میوهش گرفته شه. این سری به شکل مکانیکی راحت از این تو در میادش. جنس سری فلزه که اگر ضربه بخوره زمین نشکنه. داخلش هم پلاستیک جدا در میاد شسته میشه. سری مخروطی جدا در میاد شسته میشه. جنس سینی زیر فلزه. ببینید مزیت فلز بودن اینه که آب میوه چون اسید داره امکان داره به مرور زمان پلاستیکو بخوره. اینا فلز میزنن که سخت باشه و خورده نشه. توی مدل های جدید هم خاصیت ضد چکه داره، یعنی شما میتونید این کانال خروج رو بدید بالا که آب نچکه روی کابینتتون. 45% مصرف انرژی رو نسبت به مدل قدیمی آورده پایین‌تر. توی موتورهای نسل جدید هم کاملا بی صدا هم همین رنگ سبز رو می‌بینید، یعنی اینکه کم مصرف‌تر هم نسبت به مدل‌های قدیم. این میشه مدل دستی براون که با فشار دست عمل میکنه. خب لحاظ قدرت 60 وات میشه. این موتورها تک جهته. ببینید خیلی از دوستان فرق دستگاه‌های اهرمی و فرق دستگاه‌های معمولی رو میگن. ببینید تو دستگاه‌های معمولی موتور دستگاه دو جهته میچرخه، توی مدل های اهرمی تک جهته میچرخه. ببینید دو جهت مزیتش اینه که شما وقتی آب میوه‌ای مثل پرتقال رو میگیری، زمانی که میچرخه پال میره زیر پوست نازک پرتقال گیر میکنه. موتورها حالت راستگردم دارن، یعنی برعکس میچرخه و باعث میشه که همه پالمای زیر پوست کاملا گرفته شه. اگر میوه‌هایی مثل پرتقال و لیمو بیشتر میخواید آب بگیرید، به نظر من همین دستگاه‌های معمولی رو بگیرید. اگر نه، واسه میوه‌های سفت‌تر مثل انار خواستید از دستگاه اهرمی استفاده کنید. اینا حالت پالم گیرم داخلشون داره. این حالت رو میذارید پالمو میگیره، این حالت پالمو اضافه میکنه. ظرفاشون آب میبره میریزن داخل ظرف خودشون. جنسشون پلاستیک ماته که به مرور زمان رنگ عوض نکنه. تو یه سری برندها مثل برند همین وینسنت دو تا سری دارن، یه سری بزرگتر برای پرتقال، یه سری کوچیک‌تر برای لیمو که هر دوتا رو جدا جدا استفاده کنید. حالا برند وینسنت هم باز میریزه داخل خودش. حالا اینا موتوراشون 25 الی 40 واته. موتورهای دستگاهی که تک گردن 60 وات به بالا میشه. دیگه تو قدرت بالا نمیتونن تو دو جهت بچرخن. که تو حالا برند مباشی باز میشه 160 وات. جنس ظاهر کلاسیک میشه، رنگ مشکی مات میشه، هم فوق العاده شیکه، هم به مرور زمان رنگ عوض نمیکنه. داخل این برندم یک کارایی که داره، آب میبره میگیری داخل این پارچ نگه میداره. زمانی که دکمه خروج رو میزنید، این اهرمو فشار میدید، آب به میوه‌تون خالی میشه. اینم تو برند مباشی براتون طراحی کرده. امیدوارم اطلاعاتی که داده باشم براتون مفید باشه. حتما منو سابسکرایب کنید. نیاز دارم به همکاریتون. مرسی، دوستتون